بسم الله الرحمن الرحیم. در این ویدیو ما میخوانیم که چه قسم یک اره را با یک فانکشن پاس میکنیم. طوری که میفهمیم که اره یکی از ستونهای پروگرامینگ میباشد، باید ما بفهمیم که چه قسم آن را به فانکشن پاس کرده میتوانیم و در آنجا بعد از یک مقدار عملیه ها چه قسم از آن آوتپوت گرفته میتوانیم. پس سنتکس آن مانند خودش می باشد، فقط باید ما توسط پارامتر و همچنان ارگومنت که چه قسم آن را ما کال میکنیم در مین، چیز جدید نمی باشد، فقط نیاز به پرکتیس می باشد. پس وقتی ما توسط ویلیو یک اره را پاس میکنیم، به همین ترتیب باید ما کاپی آن را بگیریم و همه اره را ما در میموری مکمل آن اره را دوپلیکیت بسازیم و اگر ما بخواهیم توسط رفرنس بگیریم، پس همچنان ما میتوانیم مکمل لوکیشن آن را بگیریم و در لوکیشن خود آن ما تغییرات همچنان آورده میتوانیم. ولی در این کد ما فقط توسط ویلیو کار میکنم و یک کاپی آن را میسازیم تا در پارامتر آن را توسط ویلیو ما کال میکنیم. Benefits of passing arrays to function. چی فواید آن می باشد؟ کد ریوزیبیلیتی، ما میتوانیم بار بار از آن استفاده کنیم. مودولاریتی، ما را وادار می سازد که ما یک کار را در قسمت ها تقسیم کنیم و هر یک کار را جداگانه با آسانی حل کرده بتوانیم. همچنان برای ما افیشنسی می دهد در میموری و کد ریدیبیلیتی را امپروو می سازد. کامن mistakes عبارت از confusion with array size. باید از اول ما بفهمیم که array size آن را پیدا کنیم. incorrect array type incorrect داشته می باشیم. در بسیاری مواقع باید آن را همچنان چک کنیم در موقع اگر ما ایرور گرفته باشیم. و undefined behavior، چیزایی که ما آن را نداشته می باشیم و آن را باز هم ما کار می کنیم. پس باید متوجه باشیم که آیا چیزی در وقت رن تایم اگر ایرور گرفتیم ببینیم آیا آن را ما معرفی کردیم و یا نه. میریم به IDE و یکی از مثال های آن را کار می کنیم. در اینجا از همه اول ما یک اره را معرفی می کنیم که نوشته می کنیم مای اره و مشخص می کنیم چقدر ما دیتا داشته می باشیم، 10 یا هم 5. بعد از آن مساوی میدیم و همینجا دیتا آن را نوشته می کنیم، مثلا 3 8 5 2 و 4. خب دیتا ما 5 پوره شد و در این صورت اینجا ما سایز آن را همچنان معرفی میکنم، توسط وریبل سایز آن را معرفی میکنیم. میگیریم سایز آف که یکی از فانکشن های آن می باشد، سایز آف اره که اره ما چی می باشد؟ مای اره، مای اره. اینجا هم ام را کوچک نوشته میکنم. سایز آف اره را میگیریم و تقسیم سایز آف مای اره اندکس، یکی از اندکس هر یک کدام که باشد ما 0 را میگیریم. اینجا در عموم ما چی میکنیم که سایز آف برای ما در بایت میگیرد، همه را برای ما چی کرد؟ در بایت گرفت. مثلا اینجا انت داریم، پس انت ما چند می باشد؟ 4 هم می باشد در بعض سیستم ها و در بعض سیستم ها 2 می باشد. به همین ترتیب آن همه را جمع می کند. وقتی که هر یک آن را گرفت و برای ما سایزش را داد که سایز آن اینقدر است، چون برای ما در بایت میگیرد
بعداً ما آن را میگیریم تقسیم یکی از آنها میکنیم. اگر مثلا 4 باشه و 4 ضرب 5 تقسیم 20. چون ما سایزش را میخواهیم پس به همین ترتیب ما وقتی 20 4 بگیریم پس برای ما چی میدهد؟ 5 میدهد. پس سایز آن 5 می باشد. به همین ترتیب ما بعد از آن کال میکنیم فانکشن خود را. من میایم اینجا یک فانکشن میگیرم توسط واید، چون برای ما چیزی ریترن نمی کند و اینجا من میگیرم ارائه تو فانکشن. اسم یک فانکشن را گذاشتم ارائه تو فانکشن و در پارامتر آن نوشته میکنم انت هر یک چیزی که ما اسم داشته باشیم ما میگیریم ارائه. و بعد از آن اینجا چون ما در این مثال میخواهیم ارائه ما را برای ما پرینت کند، پس از چی استفاده میکنیم؟ از فار لوپ استفاده میکنیم. پس میگیریم فار اند آی از این 0 شروع شود تا به کجا برود؟ تا به سایز برود. چون ما سایز را همچنان میگیریم از خب یک چیزی که باید آن را اصلاح کنیم و بعد از کامه ما سایز آن را همچنان میگیریم. به همین ترتیب باید کاپی و پیست کنیم اینجا و میگیریم پاس میکنیم چی را؟ مای ارائه را. مای ارائه بعد از کامه سایز. این دوتا را ما به فانکشن خود پاس میکنیم و میبینیم که ما چی ارر داریم. خب میبینیم که prototyping is not allowed. خب size undefined می باشد سایز. ما میگیریم آن را end و بعد از آن ما وقتی در فار لوپ آمدیم، در فار لوپ از 0 الی سایز باید برای ما چی کند؟ پروگرام ما رن شود، رن نشود بلکه فار لوپ تا به سایز بار بار تکرار شود و اینجا برای ما پرینت کرده برود. چی را؟ ایرا حالی میبینیم پرینت اف پرسندی و ارائه آی و اختتامیه. بعد از اینکه کد ما نوشته شد ما کنترل اس میکنیم و کد خود را رن میکنیم و میبینیم که برای ما همچین پرینت کرد. این میباشد کال بای ویلیو در چی؟ ارائه را وقتی ما پاس میکنیم توسط کال بای ویلیو به فانکشن. پس این بود درس امروزی. تا بعد، خدا نگهدار.